چون میبینیم جاندارایی هستن که خرد ندارن. پس کسی که خداوند جانه، اگر خداوند خرد هم بود درسته، اگر فقط خداوند جان بود یه موجود معمولی مثل بقیه این حیوانات جانورایی که هستن. البته جانورها هم باید گفت خرد دارن، ولی خیلی کم، نه در حدی که انسان داره. پس خدای یعنی صاحب، و بعد شاه میاد و بعد میهن، که من باید به شما بگم که از اون جایی که ما مثلا خدای خانه داریم یعنی صاحب خانه، یا کت خدا داشتیم یعنی مثلا صاحب ده، باید بگیم که خدا و شاه هر دو در اصل یکی هستن. و دیدیم زمانی که خدایگان شاهنشاه آریامهر از ایران رفت، چه بر سر همون میهن اومد. دیدید که هم همون خدایی که یا همون اللهی که شما اسمش رو خدا میذارید، هم اون رفت، یعنی چه بر سر اون اومد، و هم چه بر سر کشورتون اومد. اهمیت پادشاهی برای ایران بارها مشخص شده. این خودش یک نمونه است که الان داریم میبینیم، یک نمونه است که در عصر حاضر شاهدش هستیم. این دیگه چیزی نیست که بگیم تاریخ دروغ نوشته، اونی که ما داریم خودمون میبینیم. وقتی شاهنشاه آریامهر از ایران رفت، همه چی از نه تنها از منطقه، از دنیا رفت. شما همین نیروهای تروریستی رو ببینید، همین وقایع تروریستی که اتفاق افتاد رو ببینید. در زمانش شاهنشاهان پهلوی تروریست به چه صورتی بود؟ پیش از روی کار آمدن خمینی گجستک و جمهوری انیرانی اسلامی در منطقه اوضاع چطوری بود؟ اینقدر نیروهای بیگانه در اونجا بودند، اینقدر ترور در دنیا اتفاق میفتاد، جنگی میتونستن توی اون منطقه به وجود بیارن. کمونیست ها زمانی که خواستن در عمان فعالیت کنن، نیروهای ایران رفتن کمک و جلوشون رو گرفتن، جلوی بدبختی اون مردم رو گرفتن. امروز که دیگه دست رو شده، امروز که دیگه دیوار کمونیست به اصطلاح فرو ریخته، همه دیگه میدونیم دیگه روزی نیست که دروغ بیان بگن، وارونه حقایق رو جلوه‌گر کنن و بگن که در کشورهای کمونیستی رفاه هست، پیشرفت هست، همه چیز هست. داریم میبینیم که اونها رو چگونه بدبخت کرده بودن. داریم میبینیم که همون بلایی رو که جمهوری اسلامی سر شما مردم ایران آورد، کشورهای کمونیستی هم سر مردمشون آوردن. داریم میبینیم که ایدئولوژی اسلامی تفاوتی با ایدئولوژی مارکسیست لنینیسم یا ماویسم یا بقیه نداره، یا کمونیست نداره، و همشون یکی هن. همه به یک گونه مردم رو، ملتها رو مورد استعمار و استثمار قرار میدن و استهمار قرار میدن، ملتها رو گول میزنن. یه چیزیه که دیگه ثابت شده، دیدیم با چشمای خودمون، دیدیم زمانی که شاه رفت همه چیز از ایران رفت. پس خدا و شاه باید باشه تا میهن هم باشه. میهن بدون شاه رو دیدیم، شاه هم البته بدون میهن نمیشه، یعنی اینها لازم و ملزوم هم دیگه هستن. پس خواستم بهتون بگم که اگر میبینید که جمهوری اسلامی روی کار اومد در ایران، گناه پادشاه نبود، گناه جبهه ملی بود، گناه مصدق السلطنه بود، گناه کارهایی بود که اونا کردن. حتی اعدامهایی که جمهوری اسلامی داره میکنه به نام مفسد فی الارض یا محاربه با خدا، پایه اینها رو مصدق السلطنه گذاشت، پایه ترور رو مصدق السلطنه گذاشت. علنا در مجلس گفت که من شادمانم از این که حجیر یا رزمارا رو ترور کردن. تروریست رو اومد در مجلس حکم براءتش رو داد. ای کسانی که معتقدید مصدق السلطنه یک آدم میهن پرست، قانوندان و حقوقدانی بوده و درست عمل کرده، یک تروریست رو، فدایان اسلام رو اون پروبال داد. همین فدایان اسلامی که این همه ترور در داخل مملکت کردن و این حکومت اسلامی رو روی کار آوردن، اینها رو مصدق السلطنه ازشون حمایت میکرد.
نخست وزیر کشور رو ترور کردن و قاتل رو مصدق السلطنه نجات داد. میدونید چرا؟ همتون که متوجه شدید که آخوندا پشت سرشون انگلیس ایستاده. مصدق السلطنه هم فرمان از انگلیس میگرفت که این قاتلی که اونو کشته، این به فرمان ما این کار رو انجام داده، تو باید حمایت کنی. چشم، فراماسونه، باید آنچه را که اونها میگن اجرا کنه. گفتم اون مسئله نفت رو که به اون صورت در آورده بود برای این بود که به شما مردم ایران، به شما مردمی که در اون زمان زندگی میکردید بگه که اگر انگلیس نباشه ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. انقدر کشور رو دچار فقر و بدبختی بکنه که مردم به انگلستان راضی بشن، بگن باشه حاضرین تجدید قرارداد کنیم به هر صورتی که انگلستان بگه. اما رهبری همون شاهنشاه آریا مهر بود که نذاشت جلوی این کار رو گرفت، و آگاهی همون نمایندگان مجلس 17 هم بود که زیر بار حرفها و کارهای ناشایست و نادرست مصدق نرفتن، حاضر نشدن نام خودشون رو خراب کنن. برخی از وزرای مصدق از بستگان خودش بودن، مثل علی امینی که مادرش دختر خاله مصدقه، ولی همون هم کنارگیری کرد. یعنی بستگان خودش، وزیرای خودش حتی مخالف خودش شدن و جز کسانی بودن که حمایت کردند از رستاخیز 28 مرداد. پس در 28 مرداد ما که فردا مصادف با سال روزش هست، اراذل و اوباش در خیابان‌ها نبودند، چاقوکشان در خیابان‌ها نبودند. چاقوکشان بهتون گفتم که دارو دسته خودش بودن. همین داریوش فروهری که با چاقو کشتنش خودش چاقوکش بود. به شما گفتم هفته پیش که کسی که با چشم خودش دیده، آقای ذره پرور، نامشون رو هم میارم، اون دفعه نامشون رو نگفتم، درود میفرستم بهشون در کوپنهاگ. ایشون برای من تعریف کردن با چشم خودشون دیدن در خیابان بهارستان اینا با چاقو را افتادن هر کس که طرفدار شاه چاقو بهش میزنن. مردم از ترس چاقوکشان و مصدق السلطنه جرأت نمیکردن نام شاه رو بیارن، ولی زمانی که دیدن دارن بی احترامی میکنن، مجسمه های شاه رو پایین میکشن، طاقت نیاوردن، به خیابان ها ریختن. مصدق السلطنه ای که کودتا کرده بود بر علیه دولت قانونی تیمسار زاهدی که مطابق قانون اساسی مشروطه بود، به وسیله تیمسار ریاهی دستور داده بود که نیروهای گارد شاهنشاهی رو خلع سلاح کنند. سربازان رشید گارد شاهنشاهی رو به پادگان جمشیدیه فرستاده بود. تقریبا به صورت غیر رسمی زندانیشون کرده بود توی اون پادگان. ولی روز 28 مرداد ما همونها هم به خیابونها ریختن. مردم موقعی که نیروهای گارد شاهنشاهی رو دیدن به هیجان اومدن، برعکس سال 57. چقدر جای افسوسه. درود میفرستم به اون مردم، درود میفرستم به اون سربازان گارد شاهنشاهی ایران که اومدن تو خیابونها با دست خالی، اومدن از حیثیت و شرف سربازشون دفاع کردن. و تو ای سرباز درجه دار، افسری که امروز در برابر یک آخوند گجستک تعظیم میکنی، خبردار وای میسی، احترام نظامی میذاری، خیلی جای تأسفه. چگونه حاضر میشی به یک کسی که اصلا سربازی نرفته احترام بذاری؟ چگونه میپذیری که فرمانده تو کسی باشه که اصلا ارتش رو به رسمیت قبول نداشته؟